امارت اسلامی افغانستان در 3 سال یا بیشتر از 3 سال حاکمیت خود که ما زیر چتر امارت اسلامی زندگی میکنیم خوشبختانه تانسته در امر حکومتداری دستاوردهای ملموسی را داشته باشه و مردم تا حدی راضی نگه بداره. ما در 20 سال امکانات داشتیم ولی متاسفانه اراده کار کردن آنچنانی که باید بوده باشه نداشتیم. ولی خوشبختانه در 3 سال اخیر اگر امکانات نداریم، اگر کمک ها کمتر سر و زیر میشه، ولی خوشبختانه اراده و قاطعیت برای کار کردن وجود داشته. وقتی که اراده کار وجود داشته باشه میتونیم در زمان اندک کار زیادی را انجام بدیم. و از امارت اسلامی ضمن تقدیر از کارهای مثبت و نیکش توقع از این را داریم که بیشتر کار بکنن و دلیل از که ملت افغان و سرزمین افغانستان نیاز به کار و تلاش بیشتر دارد تا اینکه به مو اهداف اصلی خودش سعادت و ترقی است برسه.